این خوشمزه رو با یه روش جالب درست کن که فوق‌العاده است و توی دهن آب میشه. با اکوکوک همراه شو. یه تخم مرغ، یه قاشق چایخوری شکر، کمی نمک هم بزنید. یه پیمانه آب ولرم. اگه خمیر شل نبود نصف پیمانه دیگه اضافه کنید. یه پیمانه شیر ولرم، یک دست کنید. یه قاشق چایخوری خمیر مایه و 4 پیمانه آرد بریزید و کاملا مخلوط کنید. روی خمیر رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. سر بطری آب رو با چاقو به این صورت ببرید. خمیر رو با قیف داخلش بریزید. قیچی رو کمی چرب کنید. خمیر رو با کمک بطری و قیچی داخل روغن داغ بندازید. دو طرف که سرخ شد از روغن خارج کنید. میتونید داخل شیره بندازید یا پودر قند روش علک کنید. نگم براتون که چقدر خوشمزه و متفاوته. درست کنید که همه خوششون میاد. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.